سلام به هنردوستای عزیز و دوست داشتنی، به کانال هنری من خیلی خوش اومدید. سونیا هستم، هنرمند، و توی این کانال قرار زندگی هنری خودم رو باهاتون به اشتراک بذارم و کلی ایده جذاب رو به اجرا در بیارم. هر چیزی که مربوط به خلاقیت و خلق کردن هست، از نقاشی کردنام گرفته تا هر چیز ریز و درشتی رو که درست میکنم قراره توی این کانال نشونتون بدم. امیدوارم که بتونه برای شما هم الهام بخش باشه. پیش مرسی که همراه همید و حمایت میکنید. امیدوارم منم بتونم متقابلا توی این مسیر یه ارزشی رو به زندگی شما اضافه بکنم و میدونم که کنجکاوید که ببینید چه اتفاقی قراره بیفته امروز. پس بریم که ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. خب بچه ها، امروز تصمیم گرفتم که یه تغییری توی دیزاین خونه انجام بدم و میخوام که شما رو توی این ماجراجویی با خودم شریک کنم. بریم ببینیم که قرار چی کار بکنم. داستان این ایده دقیقا از همین قسمت خونه شروع میشه. صبح که میومدم ورزش میکردم و هورمون سروتونینم میخورد به صف و پر از انرژی بودم، همش نگاه میافتاد به این دیوار بالای آینه و میگفتم کاش که اینجا بتونم اهداف و جمله‌ای که بهم انگیزه میده یا تاثیر مثبت میذاره رو بنویسم و بچسبونم تا جلوی چشم باشه. همون موقع جرقه این ایده خورده شد و تصمیم گرفتم یه ویژن بورد یا تابلو اهداف درست کنم و گفتم چی میتونه بهتر از چوب پنبه برای این کار باشه. و قسمت مورد علاقه آلبرتو جذاب. معرفی میکنم ایشونم دستیار بنده که در قسمت پشت صحنه حضور فعال داره و نمیذاره اصلا حوصلتون سر بره.
خب این هم شد نتیجه کار. خودم که خیلی خوشم اومد. امیدوارم شما هم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، خودتون بیلبیلک‌های یوتیوب رو بلدید، سابسکرایب و لایک کنید. اگر سوالی داشتید حتما تو قسمت کامنت ها برام بنویسید و اگر دیدین این ویدیو میتونه به درد کسی بخوره، حتما باهاش به اشتراک بذارید. من میرم برای آماده کردن ویدیو هفته بعد. یادتون نره به قدرت تخیلتون اعتماد کنید و اجازه بدید مرزا رو بشکنه. تا دفعه بعد شما رو به خدای خلاق میسپارم.